دختری زیبا که در یک مزرعه بزرگ شد و سخت تلاش کرد تا به بزرگترین رویای زندگیش دست پیدا کنه. مارگو رابی دوران کودکی سختی داشت و برای مدتی به عنوان پیشخدمت در یک رستوران کار میکرد. اما اون در برابر شرایط سخت زندگیش تسلیم نشد و تونست قله‌های هالیوود رو فتح کنه. اون از آزمایش کردن خودش ترسی نداره و با شجاعت تمام چالش ها رو میپذیره. چرا مارگو رابی به صورت دیکاپریو سیلی زد؟ علت بوسیدن لب‌های براد پیت چی بود و آیا واقعاً ویل اسمیت به خاطر مارگو قصد جدایی از همسرش رو داشت؟ سلام رفقا، من آرش هستم و امروز قرار بریم سراغ مارگو رابی، بازیگر جذاب استرالیایی. بریم ببینیم که چجوری تونست این مسیر پرچالش رو ازش عبور بکنه و تبدیل به یک ستاره در هالیوود بشه. لایک، کامنت و سابسکرایب فراموش نشه. بریم ویدیو رو شروع کنیم. داستان مارگو رابی در یک شهر تفریحی در استرالیا آغاز شد. این بازیگر در سال 1990 در شهر کوچک دالبی در ایالت کوینزلند استرالیا متولد شد. پدرش داگ رابی یک کشاورز بود که مدت زیادی رو با فرزندانش زندگی نکرد و وقتی مارگو 4 ساله بود خانواده رو ترک کرد و همسرش رو با فرزندانش تنها گذاشت. مارگو در مصاحبه‌ای گفته بود من در خونه‌ای پر سر و صدا و شلوغ بزرگ شدم. بنابراین وقتی اطرافم هرج و مرج وجود داره احساس امنیت و آرامش میکنم. مادرش ساری کسلر یک فیزیوتراپیست بود که با افراد مسن و کودکان معلول کار میکرد. بعد از طلاق اون از مارگو و 3 برادر و خواهرش لاکلن، کامرون و آنیا مراقبت کرد. این بازیگر در مصاحبه‌ای گفته بود مادرم چطور این کارو کرد؟ 4 کودک غیرقابل تحمل. انرژی اون هنوز منو شگفت زده میکنه. من همیشه دوست داشتم مثل اون باشم. شاید به دلیل دوران کودکیش بوده که این بازیگر هیچ علاقه‌ای به تنهایی نداره و آخر هفته و تعطیلات رو با دوستانش میگذرونه و خیلی علاقه‌منده که با کل عوامل فیلم در ارتباط باشه. مارگو و خواهر و برادرانش توسط مادر مجرد خودشون بزرگ شدن و ارتباط کمی با پدرشون داشتن. این خانواده در مزرعه‌ای زندگی می‌کردن که متعلق به پدر بزرگ و مادر بزرگشون بود، جایی که رابی خونه‌داری و خرد کردن چوب‌ها رو یاد گرفت. این دختر زیبا همچنین یاد گرفت که چجوری یک تراکتور رو برونه و شیر گاوها رو بدوشه. رابی در کودکی پر جنب و جوش بود و اغلب در خونه نمایش اجرا می‌کرد. اون علاقه زیادی به فیلم و سینما داشت و عاشق فیلم‌های گلدی هان، بازیگر امریکایی بود. من عاشق گلدی هان بودم و فیلم‌های اون رو بارها تماشا کرده بودم. من حتی نمیدونستم مارتین اسکورسیزی و وس اندرسون چه کسانی هستن. مارگو با پدرش رابطه نداشت و مادرش رو الگوی خودش قرار داد. در مدرسه اون در برنامه‌های فوق برنامه مثل قایقرانی، رقص و نمایش شرکت می‌کرد و با گذشت زمان اون به موج سواری علاقه پیدا کرد. رابی به واسطه مادرش در یک مدرسه سیرک ثبت نام کرد و در اونجا توی قسمت بندبازی عالی بود و هنوزم که هنوز بعضی از تمرینات اون سیرک رو انجام میده. پس از ترک مدرسه مارگو وارد دانشگاه خصوصی سامرست شد و شروع به یادگیری فیلمنامه نویسی کرد. اون در 16 سالگی برای پرداخت هزینه‌های دانشگاه و کمک به مادرش با 3 شغل شروع به کار کرد. اون در یک مشروب فروشی حضور داشت و خونه ها رو تمیز می‌کرد و به عنوان پیشخدمت مشغول به کار شد. در اوایل 18 سالگی تصمیم میگیره به شهر ملبورن بره تا بازیگری رو به صورت جدی دنبال کنه. مارگو دائما در حال تست بازیگری بود و در رستوران سابوی کار میکرد تا بتونه هزینه‌های زندگیشو تأمین کنه. علیرغم جذابیت ظاهری مارگو رابی ولی نقش‌های ابتدایی اون خیلی کوتاه بودن و گاهی اوقات اصلا اسم اون در تیتراژ هم قرار نمی‌گرفت. اون مجبور بود بدون داشتن مدیر برنامه کار خودش رو آغاز کنه. سرانجام این بازیگر در سال 2007 مورد توجه قرار گرفت. مارگو برای اولین بار در فیلم اکشن پارتیزان بازی کرد.
همچنین این بازیگر به عنوان مهمان در 2 قسمت از سریال تلویزیونی الیفنت پرنسس ظاهر شد و در چندین آگهی تبلیغاتی بازی کرد و در فیلم هیجان انگیز ICU نقش آفرینی کرد. این بازیگر در سریال همسایگان هم تست داد که این تست رو با موفقیت پشت سر گذاشت. این نقش قرار بود یک شخصیت مهمان باشه، اما رابی بعد از اولین بازی خودش به گروه بازیگران عادی ارتقا پیدا کرد. اون 3 سال از زندگی خودش رو وقف سریال همسایگان کرد و 5 روز در هفته به مدت 17 ساعت رو جلوی دوربین میرفت. در این دوره اون 2 بار نامزد جایزه معتبر استرالیایی لویی شد. مارگو دختری جاه طلب بود و تصمیم گرفت با کمک یک متخصص لهجه خودش رو تغییر بده تا بتونه هالیوود رو تسخیر کنه. سرانجام شانس به مارگو لبخند زد و استودیوی سونی به اون پیشنهاد داد در پروژه‌ای به نام پن ام بازی کنه. این نقش بلیت مارگو رابی به دنیای سینما بود. این هنرپیشه در سال 2013 در فیلم درباره زمان بازی کرد و ظاهر رابی مورد استقبال قرار گرفت. It's a lot nicer inside. I'm sure it is. تلاش‌های این بازیگر استرالیایی بالاخره جواب داد و زندگی مارگو تغییر کرد. مارگو رابی با ایفای نقش شخصیت نائومی در فیلم گرگ وال استریت به کارگردانی مارتین اسکورسیزی به شهرت زیادی در سینمای هالیوود دست پیدا کرد و با دیکاپریو همبازی شد. در سال 2012 مدیر برنامه‌های مارگو با اون تماس میگیره و بهش خبر میده که باید در نیویورک برای تست بازیگری در مقابل دیکاپریو و اسکورسیزی قرار بگیره. در صحنه اول اونها باید اولین قرارشون رو بازی میکردن و دیکاپریو مثل همیشه بداهه پردازی میکرد و مارگو باید خودش رو با اون وفق میداد. در این تست لئوناردو مارگو رابی رو تحت فشار قرار میده و مارگو دچار جنگ روانی میشه و در اون لحظه بداهه پردازی کرد و به صورت لئو سیلی میزنه، کاری که دور از انتظار دیکاپریو و اسکورسیزی بود. مارگو درباره این کارش گفته بود من به صورت دیکاپریو سیلی زدم و بعد داد زدم آشغال و این اصلا توی فیلمنامه نبود. اتاق چند ثانیه سکوت مطلق شد و من هم فریز شدم. مارگو بعدها اعتراف کرد با اینکه اون زمان با خودش فکر میکرده به خاطر این بداهه پردازی فرصت بازی در این فیلم رو از دست داده و احتمال داره لئوناردو ازش شکایت بکنه، ولی برای این تصمیمش پاداش گرفت و پاداشش بازی در فیلم اسکورسیزی بود. اسکورسیزی درباره این اتفاق میگه اون در همون دیدار اول نقش رو گرفت با اون سیلی که به صورت دیکاپریو زد و فریادی که کشید که اصلا در فیلمنامه وجود نداشت و کاملا بداهه بود و همه ما رو شگفت‌زده کرد. You know what my lawyer said? My lawyer said that you're going to prison for 20 years, Jordan. 20 fucking years. You're never going to see the kids again. در اول نمایش فیلم این بازیگر نگران صحنه‌های جنسی فیلم بود. بنابراین تصمیم گرفت پدر بزرگ و مادر بزرگش رو برای دیدن فیلم گرگ وال استریت دعوت نکنه، اما اون با مادرش به روی فرش قرمز رفت. بازی در نقش همسر جردن بلفورد نامزدی بهترین بازیگر نقش مکمل زن در انجمن منتقدان فیلم جورجیا رو برای اون به ارمغان آورد. بعد از حضور در این فیلم هالیوود روی استعداد این هنرپیشه حساب بیشتری باز کرد و نقش‌های مهمتری رو به اون پیشنهاد دادن. عکس مارگو روی مجلات ظاهر شد و در صدر جدول جذابترین ستاره‌های هالیوود قرار گرفت. از اون دوران رابی تصمیم گرفت فقط در فیلم‌هایی بازی کنه که کارگردان‌هاش زنان و روانشناسی اونها رو درک میکنن. در سال 2015 درام عاشقانه سویت فرانسوی اکران شد و رابی نقش کوچیکی در اون داشت. در صحنه فیلمبرداری فیلم سویت فرانسوی اون با دستیاران کارگردان تام اکرلی و جوزی مکنامارا آشنا شد. رابی و همسر آینده‌اش تام اکرلی و دوستان قدیمیشون سوفیا کر و جوزی مکنامارا با هدف تولید پروژه‌های بیشتر زنانه شرکت تولیدی خودشون رو با نام لکی چپ انترتینمنت رو تأسیس کردند. مارگو همچنین بعدها از جنبش میتو حمایت کرد و شروع به سخنرانی و صحبت با زنان مختلف کرد. رابی خیلی سخت کار میکرد، گرچه همه تصمیم‌های اون موفقیت آمیز نبود.
اون در سال 2015 در فیلم علمی تخیلی ز مثل زکریا به کارگردانی کریگ زوبل بازی کرد که با استقبال منتقدان همراه شد و مارگو رابی برای بازی در این فیلم بسیار مورد تمجید قرار گرفت و یکی از بهترین بازی‌های خودش رو به نمایش گذاشت. در همین سال 2015 اون در فیلم فوکس با ویل اسمیت هم بازی شد و نقش یک زن جیببر رو بازی می‌کرد. ویل اسمیت درباره مارگو رابی گفته بود: نکته اینه که مارگو دقیقاً میدونه که میخواد چه کسی باشه و چه کاری انجام بده. اون اغلب فیلم برداری رو متوقف میکرد و میگفت ویل تو باید اینطوری بازی کنی. در سال 2015 مارگو در فیلم رکود بزرگ حضور افتخاری داشت و با کریستیان بیل همبازی شد. در سال 2016 رابی در 3 فیلم بازی کرد: ویسکی تانگو فاکسترات، افسانه تارزان و جوخه انتحار. با وجود اینکه در فیلم افسانه تارزان بازیگرانی مثل الکساندر اسکاشگورد در نقش تارزان و ساموئل ال جکسون حضور داشتند، اما نتیجه کار همه رو ناامید کرد. یکی دیگه از فیلم‌های مارگو در سال 2016 جوخه انتحار بود به کارگردانی دیوید آیر که مارگو نقش هارلی کوین معشوقه جوکر رو بر عهده داشت. I can take it. رابی 6 ماه قبل از فیلمبرداری فیلم شروع به آماده شدن برای نقش این ابرشرور کرد. برنامه اون شامل ژیمناستیک، بوکس، تمرین و یادگیری نحوه نگه داشتن نفس زیر آب به مدت 5 دقیقه بود. اون اکثر بدلکاری‌های خودش رو در این فیلم انجام داد. رابی در مصاحبه اعتراف کرده که هیچ صحنه‌ای رو با جرد لتو تمرین نکرده بود تا رابطه بین شخصیت اون و جوکر غیر قابل پیشبینی و دیوونه کننده باشه. وقتی فیلم منتشر شد فروش خوبی داشت و تونست 746 میلیون دلار در گیشه به دست بیاره. اما جوخه انتحار با انتقادات زیادی از سوی منتقدان همراه شد و تنها دستاورد اون برای مارگو رابی آشنا شدن با شخصیت محبوب هارلی کوین بود. جالب بدونید در زمان فیلمبرداری فیلم جوخه انتحار مارگو در بین فیلمبرداری تصمیم میگیره که بیرون بره و یک بستنی بخوره که ناگهان 10 نفر با دوربین به سمت اون میان و رابی حسابی وحشت زده میشه. What? سومین فیلم مارگو در سال 2016 ویسکی تانگو فاکسترات بود که نقش یک خبرنگار جنگی رو بر عهده داشت و فیلم متوسطی از نظر منتقدان بود. I hate to even bring it up. I feel so rude even asking this. No, it's fine. Can I your security guys? رابی در سال 2017 در فیلم خدا حافظ کریستوفر رابین نقش همسر نویسنده داستان‌های وینی دپو یعنی آلن میلن رو بر عهده داشت. Just keep thinking. Such a terrible feeling. He's a boy. در همین سال اون در فیلم من تانیا هستم بازی کرد. این اثر یکی از مهمترین فیلم‌های مارگو تا به امروز محسوب میشه و البته به خوبی از پس این نقش بر اومد. رابی در این فیلم بیوگرافی نقش شخصیت واقعی تانیا هاردینگ رو بر عهده داشت. داستان فیلم که یک کمدی سیاه بود بر اساس زندگی نامه تانیا هاردینگ، اسکیت باز معروف امریکایی در دهه 90 میلادیه. این فیلم اتفاقات باور نکردنی اما واقعی سال 1994 رو روایت می‌کرد و به رسوایی‌ها و اتفاقاتی که در مسابقات قهرمانی اسکیت افتاده بود می‌پردازه. من تانیا هستم در کمپانی مارگو رابی یعنی لاکی چپ ساخته شده بود و رابی برای آماده سازی برای این نقش به دیدار تانیا هاردینگ رفت و فیلم‌های قدیمی و مصاحبه‌های اون رو تماشا کرد. And all those people who said I couldn't make it, well, fuck you, I did. تانیا هاردینگ نگران بود که این بازیگر از زمان تمرین صدمه ببینه و به اون پیشنهاد داد که در سالن اسکیت کنار خونه تانیا تمرین بکنه. بعضی از حرکات تانیا غیر قابل تکرار بود، بنابراین از ویژوال افکت برای کمک به بازسازی این صحنه‌ها استفاده شد. مارگو رابی برای بازی در این فیلم اولین نامزدی جایزه اسکار خودش رو به دست آورد ولی نتونست این جایزه رو برنده بشه.
مارگو به طور ماهرانه‌ای روابط عاشقونه‌ش رو پنهان می‌کرد. اولین دوست پسر اون متیو تامسون بود که مارگو در دوران تحصیلش با اون دوست بود، اما بعد از مهاجرت رابی به امریکا رابطهشون به پایان رسید، اما همچنان رابطه خوبی با هم دارن. البته شایعاتی هم درباره رابطه مارگو و دیکاپریو وجود داشت، اما این دو بازیگر از اظهار نظر درباره این موضوع خودداری کردند. البته خبرهایی هم درباره رابطه ویل اسمیت با این بازیگر استرالیایی وجود داشت و حتی بعضی‌ها میگفتن که ویل اسمیت به خاطر مارگو میخواد از همسرش طلاق بگیره. البته مارگو در مصاحبه‌ای گفت که عشقی بین اون و ویل اسمیت وجود نداره و این اتفاقات فقط در تخیل روزنامه‌نگارها وجود داره. مارگو رابطه کوتاهی هم با هنری اتکین داشت که سر صحنه فیلم مثل زکریا باهاش آشنا شده بود، اما این ارتباط فقط در طول فیلمبرداری ادامه داشت. اما رابی با تام اکرلی آشنا شد که به عنوان دستیار کارگردان کار میکرد. اونها با هم دوست شدن و در یک هتل زندگی میکردن و شبها رو با هم میگذروندن. مارگو درباره تام گفته بود ما با هم دوست بودیم و ما حتی فکرشم نمیکردم که بتونم عاشق تام باشم. احساسات من نسبت به اون بیشتر شد و اولین قدم رو خودم برداشتم و به نظرم اون زیباترین مرد لندن هستش. Have you ever been in love? Yeah. Was it good or bad? Awfully painful. Terrifying. این رابطه منجر به ازدواج شد و اونها در سال 2016 در استرالیا مراسم عروسی رو برگزار کردند. جالب بدونید مارگو یکی از طرفدارای داستان‌های هری پاتر بوده و اینقدر به این داستان‌ها علاقه داشت که در دوران نوجوانی روز تولدش رو با خوندن این کتاب گذروند. رفقا برای اینکه جدیدترین ویدیوها رو از دست ندید پیشنهاد می‌کنم که حتما کانال من رو سابسکرایب بکنید و زنگوله بغلش رو فشار بدید. بریم ادامه ویدیو. سال 2018 دوره موفقی برای این هنرپیشه نبود. در این سال مارگو در فیلم مهیج ترمینال به ایفای نقش پرداخت که در گیشه شکست خورد و مورد نقد منتقدان قرار گرفت. در همین سال اون در درام تاریخی ماری ملکه اسکاتلند بازی کرد و نقش الیزابت یکم انگلستان رو ایفا کرد. مارگو با مهارت‌های بازیگریش این شخصیت رو به خوبی به تصویر کشید. رابی در ابتدا بازی در این نقش رو رد کرده بود. قبل از تصویربرداری اون هر روز 3 ساعت رو روی صندلی گریم میگذروند و از یک بینی مصنوعی که روی اون جای جوش و تاول نقاشی شده بود استفاده میکرد. منتقدان فیلم رو به دلیل فیلمنامه و چندین اشتباه تاریخی نقد کردند، اما بازی رابی رو تحسین کردن و این بازیگر نامزد جایزه بفتا و انجمن بازیگران فیلم شد. Believe me when I tell you how it ages me to bear such a burden. اولین اکران رابی در سال 2019 محصول شرکت لاکی چپ با نام سرزمین رویایی بود. این فیلم در ژانر تریلر جنایی و تاریخی بود و با استقبال ضعیفی روبرو شد، اما باز هم بازی مارگو مورد ستایش قرار گرفت. If that's the choice you make, and it is your choice to make, have no illusions of the consequences. مارگو همچنین در سال 2019 در فیلم بامشل نقش کارمند فاکس نیوز رو بر عهده داشت که توسط مدیر عاملش مورد آزار جنسی قرار گرفته بود. That's fine, Kayla. بامشل نقدهای مثبتی دریافت کرد و بازی ترون، رابی و کیتمن مورد تحسین قرار گرفت. اما بعضی از منتقدین هم از ناهماهنگی بین فیلمنامه و رویدادهای واقعی ناراضی بودند. مارگو برای بازی در این فیلم نامزد جایزه اسکار و گلدن گلوب بهترین بازیگر نقش مکمل زن شد. در همین سال اون در سریال دالفیس به نقش آفرینی پرداخت. She's ready. اما مهمترین فیلم مارگو رابی در سال 2019 فیلم روزگاری در هالیوود به کارگردانی تارانتینو بود که در نقش شارون تیت ظاهر شد. در این فیلم مارگو با براد پیت و دیکاپریو همبازی شد. رابی حس عظیمی از مسئولیت احساس می‌کرد و با ملاقات اعضای خانواده و دوستان شارون تیت، تماشای تمام فیلم‌های اون و خوندن زندگی نامه همسر اون زمان تیت یعنی رومن پولانسکی برای این نقش آماده شد.
فیلم تارانتینو در مجموع با تحسین منتقدان همراه شد و البته نقش آفرینی رابی با انتقاد روبرو نشد. این فیلم در گیشه نزدیک به 374 میلیون دلار فروش کرد و رابی نامزد جایزه بفتا و انجمن بازیگران فیلم شد. در سال 2017 مجله تایم اون رو در بین 100 فرد تاثیرگذار جهان قرار داد و در سال 2019 در لیست پردرآمدترین بازیگران زن قرار گرفت. در سال 2020 مارگو دوباره با نقش هارلی کوین به سینماها برگشت و در فیلم پرندگان شکاری به ایفای نقش پرداخت. این فیلم توسط کتی ینگ کارگردانی شده بود و مارگو رابی تهیه کننده فیلم بود. پرندگان شکاری اسپیناف جوخه انتحار یک محسوب میشد و تمام تمرکز خودش رو روی هارلی کوین گذاشته بود. این فیلم همراه با اجرای رابی بازخوردهای مثبتی رو به دست آورد و در گیشه نزدیک به 203 میلیون دلار فروش کرد. در سال 2017 مارگو در یک آگهی تبلیغاتی اتومبیل‌های برقی نیسان بازی کرد و در سال 2018 رابی به عنوان سفیر برند شانل معرفی شد. در سال 2018 و 2019 وبسایت نت ای پورتر اون رو به عنوان یکی از شیک‌ترین زنان معرفی کرد. در سال 2020 مارگو تهیه کنندگی فیلم زن جوان آتیه دار رو بر عهده داشت که کری مولیگان نقش اصلی اون رو بازی کرد. در سال 2022 مارگو 2 فیلم روی پرده سینما داشت. آمستردام فیلمی بود به کارگردانی دیوید اوراسل و مارگو نقش یک پرستار عجیب و غریب رو بر عهده داشت. Oh, I'm doing my makeup. Oh, do I only have half a face? How did that happen? در ابتدا قرار بود جنیفر لارنس به جای رابی در این فیلم بازی کنه ولی در نهایت این نقش به مارگو رسید. آمستردام در دوران کرونا ساخته شد و فیلمبرداری به تعویق افتاد. این فیلم در گیشه شکست خورد و با بودجه 80 میلیون دلاریش فقط 31 میلیون دلار فروش کرد و نقدهای متفاوتی به دست آورد. اما بازی هنرپیشه‌ها مورد ستایش قرار گرفت. بابیلون اثر دیگه‌ای بود که مارگو رابی در اون نقش آفرینی کرد. این فیلم توسط دیمین شزل کارگردانی شده بود و مارگو با براد پیت همبازی شد. رابی در این فیلم نقش نلی لروی بازیگر فقیر و گمنامی رو بازی میکنه که رویاهای بزرگی در سر داره. این هنرپیشه استرالیایی در مصاحبه‌ای گفته بود وقتی فیلمنامه بابیلون رو خوندم احساس کردم که باید در اون بازی کنم. پیش از این هرگز چنین احساسی رو درباره یک فیلمنامه تجربه نکرده بودم. این هنرپیشه اعتراف کرد که کاراکتر لروی به شخصیت خودش خیلی شبیه بوده. در واقع شخصیت لروی از کلارا باو بازیگر امریکایی الهام گرفته شده بود که در دوران فیلم‌های صامت به شهرت رسید. در حین آماده سازی برای این فیلم اون آثار این بازیگر رو مطالعه کرد و در مورد دوران کودکی دلخراش اون به تحقیق پرداخت. نکته جالب درباره این فیلم صحنه بوسیدن براد پیت توسط مارگو رابی بود که اصلا در فیلمنامه وجود نداشت. رابی در مسابقه گفته بود چه زمانی میتونستم فرصتی برای بوسیدن براد پیت داشته باشم و این صحنه بداهه به فیلم اضافه شد. دیدگاه منتقدان به فیلم متفاوت بود اما نقش آفرینی مارگو مورد تحسین قرار گرفت و نامزد جایزه گلدن گلوب شد. Cut. Hiya, I'm Nellie Leroy. So we going again? در سال 2023 فیلم باربی که در کمپانی مارگو رابی یعنی لاکی چپ تولید شده بود اکران شد. باربی توسط گرتا گرویگ کارگردانی شده بود و مارگو با رایان گاسلینگ همبازی شد. رابی به عنوان تهیه کننده برای ساخت فیلمی از عروسک باربی حق انتشار اون رو در سال 2018 خریداری کرده بود. این فیلم که بخشی از مردان رو به شدت عصبانی کرد داستان باربی رو روایت میکنه که در دنیای رنگارنگشون در حال زندگی هستن و وقتی به دنیای واقعی سفر میکنن متوجه لذت‌ها و خطرات در بین انسان‌ها میشن. مارگو گرتا گرویگ رو برای کارگردانی فیلم انتخاب کرد و بعد از اینکه گال گدوت پیشنهاد رابی برای بازی در این فیلم رو رد کرد، رابی نقش اصلی رو خودش به عهده گرفت. ورایتی گزارش داد که این هنرپیشه برای بازی در این فیلم 12.5 میلیون دلار دستمزد گرفت که بالاترین رقم برای این بازیگر در اون سال بود.
باربی حدود 1.5 میلیارد دلار فروش جهانی داشت و پرفروش‌ترین فیلم رابی شد. اون برای بازی در این فیلم بار دیگه نامزد بفتا و گلدن گلوب شد و باربی نامزد اسکار بهترین فیلم شد که خیلی ها با این مسئله مخالف بودن. با اینکه خیلی از منتقدین اعتقاد داشتن فیلم باربی یک فیلم مرد ستیزه و میخواد به ما نشون بده که مرد و زن از همدیگه بیزار هستن، ولی این فیلم مورد تحسین منتقدین قرار گرفت. چجوریشو نمیدونم. در همین سال 2023 این هنرپیشه استرالیایی نقش کوتاهی در فیلم استروید سیتی به کارگردانی وس اندرسون داشت. در این سال مارگو تهیه کننده فیلم سالتبرن بود و جدیدترین فیلم مارگو رابی که قراره در سال 2025 اکران بشه، فیلم یک ماجراجویی بزرگ، جسورانه و زیبا نام داره. مارگو رابی علاوه بر بازیگری فعالیت‌های بشردوستانه هم انجام میده و سفیر سازمان مبارزه با شکار غیرقانونی بنیاد حیات وحش آفریقاست و همچنین از چندین خیریه حمایت کرده. اون به زبان فرانسه مسلطه و در 17 سالگی 1 سال رو در پاریس گذروند. اون به خاطر تواناییش در انجام بدلکاری‌های خودش شناخته میشه و بسیاری از اونها رو در فیلم‌هاش از جمله در جوخه انتحار و پرندگان شکاری اجرا کرده. اون در سال 2019 توسط مجله فوربس به عنوان یکی از 100 زن قدرتمند جهان انتخاب شد. مارگو رابی تا سال 2024 و در سن 34 سالگی نامزدی‌ها و جوایز زیادی به دست آورده و از موفق‌ترین هنرپیشه‌های زن محسوب میشه و مطمئناً در سال‌های آینده بازی‌های درخشانتری از این هنرپیشه خواهیم دید. رفقا پیشنهاد کنم که ویدیو بیوگرافی خانم اسکارلت جوهانسن هم تماشا بکنید. زندگی ایشون هم داستان‌های عجیب و غریب کم نداشته. جاتون اینجاست. خدا نگهدار.